ببین رحیم، من هنوز باور ندارم که جانان مقصره. میخوام ببینمش و میخوام خودم حقیقت رو بفهم. لطفاً پدر، من یه خواهش کوچیک ازتون دارم که لطفاً وارد این ماجرا نشید. این فقط یه تصمیم اشتباه بود و عواقبش هم گردن خودمه. لطفاً فراموش کنید که جانان عروس شما بود و پسرتون عاشق اون بود. من میخوام جانان رو فراموش کنم و این پروندگی همراهی جانان و رحیم و برای همیشه تو زندگیم ببندم. خدا نگهدار.